بسم الله الرحمن الرحیم. دکتر بابری حاضر است که در سلسله کیس پریزنتیشن ها کیس نمبر 534 که عبارت از استاف اوریوس بکتریمیا می باشه خدمت ام مسلکان عزیز خود در داخل افغانستان از طریق وبسایت فیسبوک و یوتیوب داکترز فار افغانستان تقدیم نمایم. امیدوار هستم که مورد استفاده و قبولشان قرار گیرد. سبب مراجعه مریض تورم و احمرار روی و همچنان بینی مریض از 3 روز به این طرف تشکیل میده. همچنان مریض برای شما اکرام میکنه که از تب و دردهای عضویت از 3 روز به این طرف شاکی می باشه. چی مریض برای ما حکایه میکنه که یک مریض 44 ساله می باشه، سابقه هایپرتنشن و دیابتیس می داشته باشه. مریض نزد شما میارن امرا با تورم و سرخی روی و همچنان بینی مریض از 3 روز به این طرف که امرا با دردهای پلوریتیک صدری می باشه. مریض برای شما حکایه میکنه که هرپتیک لیژن جلدی را تقریبا 4 هفته قبل گذشتانده می باشه. مریض از دلبدی، استفراغات، دردهای بطنی و عسرت‌های تنفسی شاکی نمی باشه. از نقطه نظر ریویو آف سیستم به استثنای نقاطی که قبلا خدمت شما عرض کردم کدام نقطه مثبت در نزد مریض دیده نمیشه. نقطه نظر پس مدیکال هیستوری مریض سابقه هایپرتنشن و دیابتیس، سرجیکال هیستوری انریمارکبل می باشه. از نقطه نظر فامیلی هیستوری پدر مریض دیابتیس می داشته باشه. از نقطه نظر سوشال هیستوری مریض از سیگرت، الکل و دراگ استفاده نمی کنه. الرژی مریض نداره. ادویه‌ای که مریض در خانه از او استفاده میکنه عبارت از سپروفلاکسیسین 500 میلی گرم پی و کیو 12 اور می باشه. همچنان از لیزینوپریل و متفورمین هم استفاده میکنه. این نظر فیزیکال اگزامینیشن یک شخص نسبتا جوان می باشه، در کدام حالت دیسترس قرار نداره. فشار خون مریض 160 بر 93 یک اندازه بلند می باشه. همچنان در نزد مریض رستینگ تاکیکاردیا یعنی حرکات قلب مریض 98 می باشه. تب مریض 99 دیگری فارنهایت می باشه. نقاط مثبت در فیزیکال اگزامینیشن ده هد و نک، بینی و همچنان دهن و رخسار مریض احمراری و متورم می باشه. همچنان در معاینات ششهای مریض آوازهای شش به لفت زون شنیده نمیشه. نقطه نظر چست اکس ری مریض پور انسپیراتوری فیلم و اینکریز واسکولار مارکینگ می داشته باشه. زیاده از دید چست اکس ری مریض کدام نقطه مثبت دیده نمیشه. نقطه نظر الکتروکاردیوگرام در نزد مریض ساینس تاکیکاردیا دیده میشه که در تشخیص شما کمک نمیکنه. نقطه نظر معاینات لابراتواری در سی بی سی مریض یک گلوکوسیتوس 15,000 دیده میشه. همچنان در بی ام پی مریض یک هایپوناتریمیا، هایپوکلوریمیا، متابولیک اسیدوسیس، ازوتیمیا یعنی بیون و کراتینی مریض بلند می باشه. همچنان شکر خون مریض 355 بلند می باشه. در معاینات ادرار در نزد مریض گلوکوز یوریا دیده میشه. بناهن در نزد مریض یک های اناینینگ اپ متابولیک اسیدوسیس، متابولیک الکالوسیس و همچنان اکیوت کدنی انجری و بلند بودن شکر خون دیده میشه. اسم و پلان دکتر جوان ما تشخیصشان فیشیل سلولایتس می باشه. در نزد مریض نوموسلین 125 ml در یک ساعت چالان میکنن. همچنان در نزد مریض وانکومایسین و زوسین رینال دوز ادجستمنت در نزد مریض صورت میگیره. البته در نزد مریض پان کلچر صورت میگیره و همچنان کتسکن مگزیل و فیشیل توصیه میگرده. برای هایپرتنشن نزد مریض املودپین توصیه میگرده. چون رینال فانکشن مریض ابنورمال می باشه ایس انهیبیتور توقف میدن. همچنان به شکر خون مریض به مریض NPH 10 یونیت BID و گلوکوچک امرا با کوریج توصیه میگرده. همچنان در نزد مریض دیپ ون ترومبوز پروفیلاکسیس توصیه میگرده. اسکن ماکسیلوفیشیال در نزد مریض انریمارکبل می باشه. همچنان یورین کلچر نگاتیو می باشه. بلاد کلچر گرام پازیتیو کوکسای این کلاستر در نزد مریض دیده میشه. در این وقت زوسین در نزد مریض قطع می کنند.
2D اکوکاردیوگرام در نزد مریض صورت میگیره. left ventricular wall motion نرمال می باشه. ejection fraction در حدود 65% می باشه. همچنان در قسمت mitral valve پیدانکولیتد اکوجنیک موبیل دنسیتی دیده میشه که اشتباه ویژیتیشن یعنی اندوکاردایتس در نزد مریض میره. البته چست اکسری مریض اگر شما توجه کنین worsening of infiltrate در اردو لور زون دیده میشه. پولمونری کانسلتیشن در نزد مریض گرفته میشه. اکوکاردیوگرام و بلاد کلچر در نزد مریض مثبت می باشه. البته اندر اولتراساوند رایت ساید پلورال افیوژن دیده میشه و نزد مریض دیاگنوستیک توراسنتیسیس توصیه میگرده. نزد مریض توراسنتیسیس انجام میشه و اگر شما توجه کنین pH پلورال فلوید 6.95 و LDH 3786 فوق العاده بلند می باشه. البته باید به خاطر داشته باشین در پلورال فلوید پروتین در حدود 4.9 می باشه که البته این نقاط دلالت به کامپلیکیتد پرانمونیک فیوژن میکنه. کات اسکن در نزد مریض صورت میگیره. اگر شما توجه کنین به بسیار وضاحت کاویتری لیژن مولتیپل در ششهای مریض دیده میشه همراه با رایت ساید لاکولیتد پلورال افیوژن. البته باید به خاطر داشته باشین هر وقتی که در نزد مریض مولتیپل پچی کاویتری لیژن در نزد مریض دیده میشه باید به طرف سپتیک امبولای فکر کنین. اسکن بعدی هم میبینین که به طرف راست پوستیریر هم یک کاویتری لیژن، به طرف پوستیریر لفت اپلوب هم کاویتری لیژن و اینجا هم لاکولیتد پلورال افیوژن دیده میشه. در کات بعدی مولتیپل پچی انفیلتریت به بسیار وضاحت در اینجا همراه لاکولیتد پلورال افیوژن و پچی انفیلتریت به طرف لفت اپلوب پوستیریر سگمنت دیده میشه. در اینجا هم اگر شما ببینید در left lower zone peripheral patchy cavitary lesion همراه با کم pleural effusion به طرف چپ و همچنان به طرف راست دیده میشه. تمام از این نقاط دلالت به سپتیک امبولای میکنه. مخصوصا استافیلوکوکسای باید در تشخیص تفریقی شما شامل باشه، یعنی استاف اوریوس بکترemia. official report the CAT scan نشان میده right side lacunated pleural effusion emphysema و bilateral multiple cavitary lesion که دلالت به septic embolization میکنه میباشه. blood culture MSSA یعنی methicillin sensitive staph aureus میباشه. در این وقت وانکومایسین به نفسیلین تبدیل میکنن. همچنان توراسیک کانسلتیشن در نزد مریض گرفته میشه برای لاکولیتد فلوید به طرف راست. همچنان در نزد مریض ترانس ازوفیگل اکوکاردیوگرام که ویژیتیشن در دستام مایترال کانفرم کنه توصیه میگرده. البته برای پلورال افیوژن به طرف راست پکتل کاتتر داخل میشه و همچنان از ترومبولیتیک استفاده میگرده. متعاقب شروع نفسیلین در نزد مریض رنال فانکشن تست به تدریج خراب میشه، یعنی از 1.4 تو 1.9 تو 2 بلند میره. در این وقت دکتر معالج انتستیشل نفرایتس و یا هایپرسنسیتیویتی انتستیشل نفرایتس متعاقب نفسیلین فکر میکنن. بنا نفسیلین استاپ میشه و در نزد مریض دپتومایسین و لینوزولاید شروع میشه. بعدها وضع مریض بهتر میشه و کریاتین مریض دوباره به طرف نرمال شدن میره. البته اینجا برای شما چست اکسری مریض قبل از پکتل کاتتر درینیج و متعاقب پکتل کاتتر درینیج و همچنان انتیبیوتیک نشان میده. مریض فوق العاده امپروومنت نشان میده. بعضا وضع مریض بهبود حاصل میکنه، مریض آماده رخصت کردن میکنه، در نزد مریض پکلاین انسرت میشه. البته دپتومایسین و لینوزالایت به سفازولین تبدیل میکنن. البته مریض رخصت شده، انتیبیوتیک 6 تا 8 هفته در نزد مریض توصیه میگرده.
مرواریدهایی را که دکتر جوان ما درباره استاف اوریس بکتریمیا بر ما جمع آوری کرده قرار ذیل می باشه. باید به خاطر داشته باشین که استاف اوریس سبب عمده کمیونیتی و نزوکومیل یعنی داخل شفاخانه بکتریمیا را تشکیل میده. وفیاتش در حدود 20 تا 40% می باشه. چویس انتیبیوتیک مربوط کلچر و سنسیتیویتی می باشه. با صورت امپریک معمولا در نزد مریضا وانکومایسین 30 میلی گرم پر کیجی در 24 ساعت به 2 دوز توصیه می گرده. البته MSSA یا متیسیلین سنسیتیو استاف اوریس تداوی چویسش بیتا لکتام می باشه. همچنان در مریضای MSSA میتونین از پنیسیلین 4 میلیون یونیت Q4 اور، نفسیلین و یا اکساسیلین 2 گرم Q8 اور، سفازولین 2 گرم Q8 اور استفاده کنین. مریضایی که الرژی مقابل پنیسیلین می داشته باشه در نزد از این مریضا شما میتونین از وانکومایسین 30 میلی گرم پر کیجی در 24 ساعت با 2 دوز توصیه می گرده. همچنان در نزد مریضا از دپتومایسین 6 میلی گرم پر کیجی اودی توصیه می گرده. اگر می خواهید که از امینو گلایکوزاید به صورت سینرژیستیک استفاده کنین در مریضای MSSA در 3 روز اول توصیه می گرده. اما در مریضای MRSA یا متیسیلین رزیستن استاف اوریس سینرژیستیک امینو گلایکوزاید توصیه نمی گرده. چنان تداوی آلترناتیو استاف اوریوس چند دوای جدید دیگه می باشه. یکی عبارت از دپتومایسین می باشه که دوز 6 میلی گرم پر کیجی روزانه می باشه. اما در قسمت دپتومایسین باید به خاطر داشته باشین که پنتریشن در ششها نداشته، یعنی برای نمونیا توصیه نمی گرده. همچنان در قسمت ساید افکت دپتومایسین ربدومایلیسیس و یا سیکی را باید فالو آپ کنین. دوم عبارت از لینوزولاید. البته ساید افکت لینوزولاید عبارت از انیمیا و ترومبوسایتوپینیا می باشه. البته خوبی لینوزولاید است که میتونه از طریق اورال هم استفاده شود. دوزش 600 میلی گرم BID می باشه. اما باید به خاطر داشته باشین که بعضی چون لینوزولاید بکتریوستاتیک می باشه، البته در مریضای بکتریمیا توصیه نمی گرده. دوای سوم عبارت از کینوپرستین و یا دلفوپرستین می باشه که البته این ادویه ایجاب سنترال لاین می کنه. در غیر از او میتونه که باعث فلبایتس در پریفرال وین گرده. ساید افکت از این ادویه عبارت از هایپر بیلیروبین ایمیا و میالژیا می باشه. همچنان ادویه دیگه مثل بکتریم 5 میلی گرم پر کیجی Q12 اور، کلندامایسین 600 میلی گرم Q8 اور، مینوسیکلین 100 میلی گرم Q12 اور و بالاخره تیکوپلانین 10 میلی گرم پر کیجی IV once a day در مریضای استاف اوریس استفاده شده میتونه.